سلام. همیشه وقتی پیام میدم به مخاطبانم داخل تلگرام برای کانال پرژن پوئتری پیام صوتی میدم، با این عبارت شروع میکنم که سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. ولی باید این عبارت رو تغییر بدم. باید بگم سلام، امیدوارم که از سیل، زلزله، خشکسالی، فقر مطلق، کمبود پروتئین و نگشت ارشاد، شلیک مستقیم گلوله به سر و البته به پا و هفت خان حکومت عدل علی زنده بیرون اومده باشید و اندک تمرکزی براتون باقی مونده باشه که چند کلمه با هم حرف بزنیم راجع به اتفاقاتی که افتاده. احتمالاً برخی از دوستان ممکنه به من انتقاد بکنن که چرا واکنش به این موضوعات نشون میدی، به این اتفاقی که برای این دختر جوان مهسا امینی عزیز افتاد. نکته اول این که من سیاستمدار نیستم و کانال پرژن پوئتری هم یک رسانه خبری و سیاسی نیست، اما پرژن پوئتری یک رسانه فرهنگی و اجتماعیش رو دقت بکنید و من به عنوان بخشی از همون اجتماع و جامعه که اتفاقاً سیاست ورزان قصد سیاست ورزی برای جهت دهی بهش دارن، نه تنها محق هستم که واکنش نشون بدم، بلکه وظیفه‌مه به این اتفاق ناگوار واکنش نشون بدم. و یکی از دلایل خشم عجیب و غریب من همینه که در فضای یوتیوب فارسی یوتیوبرهایی که مخاطب دارن و تریبون دارن خفه خون مرگی گرفتن بابت این موضوع. گویا فقط زمانی قراره این عزیزان در یوتیوب فارسی واکنشی به اتفاقات نشون بدن که قرار محدودیتی برای اینترنت رخ بده و باز هم گویی انگار محدودیت اینترنت مهمتر از جان یک دختر بیگناهه که از شهرستان میاد تهران یه هوایی تازه بکنه و برگرده و هنوز پاش به تهران نرسیده میچپوننش داخل ون گشت ارشاد و 2 روز بعد جسدش رو تحویل خانواده‌اش میدن. من اصلا به مسائل اخلاقی کاری ندارم، شاید سر جاش من اصلا مفهوم اخلاق رو هم نقد بکنم از لحاظ فلسفی، اما اخلاق رو هم که بذاریم کنار، برای همه اون عزیزانی که به این اتفاق ناگوار واکنش نشون ندادن میگم اخلاق به کنار، بپذیریم بقای بشر امروز یک بقای فردی نیست، بقای اجتماعی. بنابراین باید همزیستی مسالمت آمیز رو یاد بگیریم و درک بکنیم که ما علاوه بر فردیت خودمون یک مسئولیت اجتماعی هم داریم و این دقیقاً مثل بومرنگ به خود ما برخواهد گشت. من عذرخواهی میکنم که این عکس رو برای شما نمایش میدم. لحظه دلخراش خوابیدن مادر مهسا امینی در قبر فرزندش هست. اصلاً برای تحت تاثیر قرار دادن احساساتتون نیست، چون صحبت میکنیم راجبش. الان به جای اینکه غمگین باشید باید خشمگین باشید. از اینها بگذریم. من این رو نمایش میدم برای جلب توجه اون دسته از عزیزانی که تریبون دارن اما به این مسئله واکنش نشون نمیدن. اگر شما ضایع شدن حقوق مدنی و اجتماعی تنها یک فرد رو در جامعه‌ای که درش زندگی میکنید نادیده بگیرید و سر زمان مناسب موضع مناسب رو اتخاذ نکنید و بیان نکنید، این مسئله تبدیل به یک رویه خواهد شد و ترکشش روزی به شما هم برخورد خواهد کرد. برای مخاطبان هم نیست این صحبت، برای اون عزیزانی است که تریبون دارن اما موضع نمیگیرن. من مطمئنم تک به تک شما، حتی اون دسته از عزیزانی که به این مسائل ناگوار واکنش نشون ندادن، هم براشون پیش اومده در 1-2 سال اخیر از پلیس امنیت اخلاقی اس‌ام‌اسی دریافت کرده باشن بابت کشف حجاب در ماشین. وقتی بابت تضییع حقوق مدنیتون در این سطح واکنش نشون نمیدید، قدم‌ها جلوتر گذاشته میشه، این تبدیل به یک رویه میشه و این اتفاق ناگوار برای دختر جوان مردم میفته. و شما زمانی میفهمید، امیدوارم هیچ وقت این اتفاق برای شما نیفته، اما اگر میگن ترکشش به شما هم اصابت میکنه، اینه که زمانی درکش میکنید که مادر شما هم در قبر خواهر شما خوابیده باشه. امیدوارم این اتفاق هیچ وقت نیفته. اما اون زمانه که تازه مثل اسفند روی آتیش بالا و پایین میپرید و درک میکنید که حقوق مدنی یعنی چی و چرا باید اعتراض اجتماعی داشته باشید و وظیفه اجتماعی شما چیست. من در یک متنی که نمیدونم در اینستاگرام در تلگرام کجا منتشر کرده بودم، برای اینکه مخاطب بهتر درک بکنه عمق این فاجعه را عرض کردم. فقط کافیه شما تصور بکنید این دختر اون روز در هر نقطه دیگری از کره زمین اگر پاش رو زمین گذاشته بود، اون شب به خونه برمیگشت، به غیر از ایران. من روی صحبتم با خانوم ها نیست. در اون متنی که منتشر کردم هم به این موضوع اشاره کردم. نه تنها در ایران، در کل جهان، در طول تاریخ همیشه حقوق مدنی خانوم ها ضایع شده و همیشه برای زنده کردن حقوق مدنی و اجتماعیشون بیشتر هزینه پرداخت کردن.
اما علل خصوص در رابطه با اتفاقاتی که در ایران داره میفته الان اصلا روی صحبت من با خانوم ها نیست. چرا؟ چون برخلاف تصور شما نه تنها 40-50 ساله بلکه بالغ بر 500 ساله که خانوم ها به واسطه زندگی در موقعیت جغرافیایی که تمام امورش از صدر تا ذیل مرد سالارانه و شریعت مدارانه است بیشتر حقوقشون تضییع شده و بیشتر هزینه پرداخت کردن. و اگر قرار باشه کاوه دادخواهی در یک جامعه مرد سالارانه ظهور کنه بلا شک یک زن خواهد بود. پس روی صحبت من با خانوم ها نیست، با آقایونه. لطفاً بی خاصیت نباشید. به جای تذکر دادن به خواهرانتون، به همسرانتون، به دخترانتون پشتشون بایستید تا بتونید کمکشون بکنید حقوق مدنی حقه و واضحی که سالیان سال ازشون دریغ شده و الان دارن براش تو خیابون میجنگن رو به دست بیارن. اما بپردازیم به مسئله اساسی که میخواستم بیانش بکنم و حائز اهمیت هم هست. خیلی بهش دقت بکنید. مراقب سیاستمداران فرصت طلب باشید. داخلی و خارجی نداره. من معتقدم تنها ترین افراد در مخفول ترین نقطه تاریخ هستیم. این که میبینید الان خیلی عظیمی از سیاستمداران داخل که در دولت‌های قبلیش و قبلترش همه در مسند قدرت بودن، یهو امروز پرچم عدالت‌خواهی برداشتن که ما هم با این اتفاقات مخالفیم و باور نکنید. یعنی شخصی دیروز موضع گرفته که 40 سال پیش چارچنگولی از در و دیوار سفارت آمریکا رفت بالا، 40 سال هزینه به این مملکت تحمیل کرد و الان میگه من با این اتفاقات مخالفم. اصلا باور نکنید. اگر مخالف بودن که در دوران صدارت خودشون قدمی برمی داشتن، الان میخوان از مردم عقب نمونن و سوار بشن روی موج اعتراضات مردم و مطالبات مردم رو اتفاقا به حاشیه ببرن. دل به هیچ سیاستمدار و واعظ و محتسبی هم نسپرید. مطالباتتون رو فرداً و شخصاً تا نقطه انتهایی پیگیری بکنین و اجازه ندید هیچ سیاستمداری مطالبات شما رو محدود به یک حوزه خاص مشخص و کوچیک بکنه. چون این هم نحوهی از سیاست ورزی در سیستم‌های توتالیتره. بخشی از بدنه اجتماعی رو اینگونه خاموش میکنن با محدود کردن مطالباتشون در یک حوزه مشخص. احساس استیصال هم نکنید. مغموم هم نباشید. نتیجه احساس استیصال شما رو من برای شما مثال میزنم. هواپیما رو با 176 سرنشین و خانواده هاشون به خاک سیاه نشوندن، اما فراموشی تاریخی ما باعث شد پیگیری نکنیمش. اونجوری که شایسته هست پیگیریش نکنیم و هیچ پاسخی هم داده نشد. محاکمه علنی هم برگزار نشد. بنابراین الان هم احساس استیصال نکنید. غمگین نباشید، خشمگین باشید. مطالباتتون رو شخصاً پیگیری بکنید. دل به هیچ سیاستمداری هم چه داخل چه خارج از کشور ندید. کار خودتون رو بکنید. اگر کسی قرار باشه به این شرایط نابسامان سامان ببخشه، تأکید مؤکد میکنم بدنه اجتماع جامعه مدنی است. اگر ما به این خردورزی نرسیده باشیم که مطالبات به حقمون رو خودمون تا انتها پیگیری بکنیم، بالاخره یک سیاستمداری حسن قلی خانی پیدا میشه که سوار این موج خواهد شد، مطالبات شما رو محدود میکنه، سوارش میشه، موج سواری میشه و استفاده مد نظر خودش رو از مطالبات شما میکنه. بنابراین برای اینکه بهتر حرف خودم رو جا انداخته باشم، بیان کرده باشم این مباحثه رو و خیلی هم از فضای کانال که فضای شعر فارسی است دور نشده باشیم، چند بیت شعر رو از یکی از شاعران معاصر درجه یکمون به نام آقای مهدی موسوی میخونم و ازتون درخواست میکنم عاجزانه این چند بیت کاری رو بنویسید، بذارید یه جا که روزی 60 بار چشمتون بهش بیفته و با دقت بهش توجه بکنید. قلی به شهر چنین گفت: یا که میمیریم و یا که آخر قصه دوباره آزادیم. به این بیت اول خوب دقت بکنید. قلی به شهر چنین گفت: یا که میمیریم و یا که آخر قصه دوباره آزادیم. به سمت قلعه معروف دیو راه افتاد و ما که گوش به فرماندمان قلی دادیم. قلی گرفت سر دیو را و با دندان دماغ و گوشش را کند مثل یک حیوان. گرفت موی زن دیو را و بست از سقف. زنش به حق افتاد توی وحشت و درد. قلی نگاه به او کرد و غرق لذت شد. به بچه هاش ته راه رو تجاوز کرد. نشاند مستخدم را میان روغن داغ.
کشید آشپز پیر را ته زندان، شکنجه کرد تن لاغر و نحیفش را و بست روی صلیبی بزرگ در میدان. حکیم را وسط التماس و خون خواباند، 1000 مرتبه خنجر به چشم ماتش زد. کشید روی زمین خانم معلم را، جلوی چشم همه زنده زنده آتش زد. نشاند زنها را پشت میز با شمشیر، که خون شوهر را توی جام سر بکشند. سر نگهبانها را برید آهسته، که قبل مردنشان درد بیشتر بکشند. نگاه ها قرمز بود و گریه ها قرمز. تمام منظر خون بود بر لباس گلی، و من که جیغ زدم زنده باد آزادی، و ما که داد کشیدیم زنده باد قلی. قلی نگاه به انبوهی از جسدها کرد و گفت قصه تمام است، نوبت شادی است. و 7 شب همه شهر خسته جشن گرفت که دیو مرده و امروز روز آزادی است. قلی رئیس شد و روی تخت دیو نشست. در ابتدا گردن زد مخالفانش را و هر آن که خواست بگوید که هیچ وقت نگفت. قلی برید به سرعت لب و زبانش را. نوشته شد در تقویم روز آزادی، اگرچه هیچ کس آن روز را به یاد نداشت. به وحشیانه ترین شکلها به قتل رسید هر آن کسی که به آزادی اعتقاد نداشت، به این نوع آزادی. قلی 1 2 3 آزادی و قلی 4 عوض شدند به تدریج اسم میدانها. به زور ترکه فرو شد به مغز هر بچه قلی و آزادی داخل دبستانها. تمام شهر پر از ترس بود و آزادی. تمام شهر پر از دوربین و جاسوسی، که تو چه آوازی زیر دوش میخوانی، که گونه های زنت را چطور میبوسی. تمام شهر به دنبال 1 نفر میگشت، در آن سکوت و شب و انتظار غیب شدن. کسی به میدان آمد شبیه یک فریاد، کسی به میدان آمد، کسی به نام حسن. حسن به شهر چنین گفت: یا که میمیریم و یا که آخر قصه دوباره آزادیم. به سمت قلعه پیر قلی به راه افتاد و ما که گوش به فرماندمان حسن دادیم. و این دور باطل دائما در حال تکرار شدنه تا زمانی که به تاریخ کشورمون مسلط بشیم. خلاصه که دل به حسن و حسین و علی و نقی و اصغر و اکبر ندید. مطالبات مدنی است و تمام جامعه مدنی من جمله بنده و شما باید تا انتها براش بدویم و اگر لازم باشه هزینه بدیم. فرقی هم بین زن و مرد نیست در این قضیه و اگر قرار این عزت نفس رو در خودتون متبلور کنید، ازتون میخوام این بیت رو بارها و بارها با خودتون مرور بکنید. من میدوم تمام بیابان را، در انتظار آب نخواهم مرد. این قلب من گلوله بزن سرباز، من توی رخت خواب نخواهم مرد.